کمیلا ما راوی رفتیم. نه بگو گپ نزن. مهدی نفرای اضافه کلگی بیرو بکش. نفرای اضافه گیره جدول مهدی یک کپی جدول هم بیار برای. خب تیم‌های اتحاد لوگر و پیروزی پنجشیر تا لحظات دیگر در ادامه رقابت‌های لیگ قهرمانان فوتبال افغانستان به مسافه هم می‌روند. امیدوار هستیم از تماشای این مسابقه لذت ببریم. اشرف بابکرخیل قضاوت این مسابقه را به عهده دارد و کمک های او هم نصیر بختیار و سمیلا قاریزاده می باشند. داور چهارم این مسابقه هم دانش احمدی است. دانش بازی تا لحظات دیگر آغاز خواهد شد و دیده شود که کدام تیم در پایان 90 دقیقه پیروزی را از آن خود میکنند. خب بازی با ویسل اشرف بابکرخیل آغاز شد.
خطای بازیکنان پیروزی پنجشیر گرفته میشه. بالای اتحاد لوگر، یار شماره 3 اتحاد لوگر بازی را آغاز میکنه پشت خط جریمه و ضربه که دفع میشه توسط بازیکنان پیروزی پنجشیر. بازیکنان پیروزی پنجشیر توپ در اختیار دارن. یار شماره 5 از سر یک بازیکن میگذره، فرصت و توپی که توسط زبیر وجودی دروازه‌بان پیروزی پنجشیر دفع میشه. بازیکنان اتحاد لوگر توپ را در اختیار دارن. یک لحظه توپ را از دست میتن. فرصت گلزنی برای بازیکنان پیروزی پنجشیر و خطای بازیکن پیروزی پنجشیر روی بازیکن شماره 29 پیروزی، خطای بازیکن اتحاد لوگر روی بازیکن شماره 29 پیروزی پنجشیر گرفته میشه. روی علی خطا کرد مدافع اتحاد لوگر و دیده شود که بازیکنان پیروزی پنجشیر از این فرصت چگونه استفاده میکنند. علی رحمانی پشت توپ است و ببینیم که با این فرصت چیکار خواهد کرد. علی رحمانی، فرصت برای رحمانی است و توپش به دیوار دفاعی اتحاد لوگر برخورد میکنه و بازم خود علی رحمانی پاسی که دفع میشه. بازم فرصت برای بازیکنان پیروزی پنجشیر و خطای احمد بشیر بالای یار شماره 8 تیم اتحاد لوگر. نادر دروازه‌بان تیم اتحاد لوگر آغازگر بازی است. نادر توپ را بلند آغاز میکنه پشت خط محوطه جریمه بازیکنان پیروزی پنجشیر و دروازه‌بان پیروزی پنجشیر توپ در اختیار میگیره. یار شماره 2 پاس میکنه به یار شماره 19. یکی از بازیکنان اتحاد لوگر برای زمین افتاده. داور میاد تا وضعیت از او را بررسی کنه. مشکل بازیکن جدی نیست و از جاش بلند میشه. ضربه خطا به سود بازیکنان پیروزی پنجشیر. توپ آغاز میکنن. خطای بازیکنان اتحاد لوگر گرفته میشه و حالا توپی که به نادر میرسه. نادر دروازه‌بان تیم اتحاد لوگر، بازیکنی که تجربه بازی در تیم‌های ملی ردسینی فوتبال افغانستان را داره. بازیکنان پیروزی پنجشیر یار شماره 10 این تیم فرصت داره. زبیولا، خطایی که بالای زبیولا میکنه البته بالای یار شماره 5 اتحاد لوگر. بازم نادر
دروازه‌بان تیم اتحاد لوگر آغازگر بازی است. و توپی که توسط یار شماره 5 اتحاد لوگر و اوت فرستاده میشه. احمد بشیر اوت را اشتباه پرتاب میکنه. اوت تکرار میشه به سود بازیکنان اتحاد لوگر و خطای بازیکنان پیروزی پنجشیر روی بازیکنان اتحاد لوگر. فرصت گلزنی برای یار شماره 12 پیروزی پنجشیر پشت خط محوطه جریمه شد و اوت میره توسط یار شماره 22. بازیکنان اتحاد لوگر توپ را در اختیار دارند. یار شماره 5 این تیم با یار شماره 6 در سمت چپ بازیکنان اتحاد لوگر و اوت که به سود اتحاد لوگر گرفته میشه. یار شماره 99 اتحاد لوگر پاس میکنه به یار شماره 5. یک لحظه اشتباه میکنه و توپی که دوباره در اختیار بازیکنان اتحاد لوگر قرار میگیره. فرصت برای بازیکنان اتحاد لوگر، یک شوت و با فاصله اندک از بالای دروازه به اوت میره. زبیر وجودی آغازگر بازی است. زبیر وجودی تجربه بازی در لیگ برتر فوتبال افغانستان را با تیم‌های مختلف دارد. زبیر سال گذشته در تیم عقابان هندوکش توپ زد. بازیکنان اتحاد لوگر در سمت چپ اوتی که به سود بازیکنان اتحاد لوگر گرفته میشه. پرتاب اوت توسط بازیکنان اتحاد لوگر و توپی که دوباره به اوت میره به سود بازیکنان اتحاد لوگر. بازیکنان پیروزی پنجشیر توپ را در اختیار دارند در سمت چپ.
یک اشتباه از بازیکن اتحاد لوگر. فرصت گلزنی برای بازیکنان پیروزی پنجشیر و گل به سود تیم پیروزی پنجشیر. زننده گل هم ذبیح‌الله با شماره 10 است که موفق میشه در یک ضربه ریباوند 1-0 تیمش جلو بیاندازه. ذبیح‌الله با شماره 10 زننده گل. ذبیح‌الله در دقیقه 11 تیمش جلو انداخت. که موفق میشه در یک ضربه ریباوند خب دیده شود که پاسخ بازیکنان اتحاد لوگر با این گل ذبیح‌الله چگونه خواهد بود؟ آیا میتونند گل تساوی را به ثمر برسانند یا خیر؟ بازیکنان اتحاد لوگر تو به یک لحظه از دست میده. در سمت راست بازیکنان پیروزی پنجشیر. فرصت گلزنی، فرصت گل دوم برای ذبیح‌الله و توپی که دفع میشه اما قبل از او آفسایدی بازیکن گرفته شد توسط سمی‌الله قاری‌زاده کمک داور دوم مسابقه. پاسکاری بازیکنان پیروزی پنجشیر ادامه داره. یاری شماره 12 توپ از دست میته و ذبیح‌الله که دوباره اشتباه هم تیمیش جبران میکنه و توپ در اختیار میگیره. بازم توپ از دست بازیکنان پیروزی پنجشیر میره و در خط دفاعی بازیکنان اتحاد لوگر صاحب توپ هستند. در سمت راست پاس میکنه به یاری هم تیمیش و حالا اوت به سود بازیکنان اتحاد لوگر. پاسکاری بازیکنان اتحاد لوگر. یار شماره 5 یار شماره 5 اتحاد لوگر با دروازه‌بان کار میکنه. دروازه‌بان توپ بلند شوت میکنه و توپی که بازیکنان اتحاد لوگر در سمت چپ میدان توپ به اختیار دارند. یار شماره 3 این تیم توپ را بلند پاس میکنه روی خط 18 تیم پیروزی پنجشیر. بازم فرصت برای بازیکنان اتحاد لوگر، فرصت گلزنی و توپی که دفع میشه توسط مدافعین پیروزی پنجشیر. حتی بازیکنان پیروزی پنجشیر توپ را نمیگذارن به کارنر بره و اوت گرفته میشه برای بازیکنان اتحاد لوگر. برای کارنر گرفته شد و کارنری که دفع میشه توسط بازیکنان پیروزی پنجشیر. بازیکنان پیروزی پنجشیر توپ را در اختیار دارن. یار شماره 5 این تیم کار میکنه با یار شماره 8 و توپی که بازیکن از دست میده
بازم فرصت برای بازیکنان پیروزی پنجشیر. پاسکاری بازیکنان، پاس زیبا، فرصت گل دوم و گلی که به ثمر نمیرسه. بازیکنان اتحاد لوگر توپ دفع کردن. در این سمت هم یک ضد حمله که به جای نمیرسه. بازیکنان پیروزی پنجشیر و آفسایدی که گرفته شد به سود بازیکنان اتحاد لوگر. تیم پیروزی پنجشیر با قهرمانی در زون مرکز موفق شد که برای رقابت‌های لیگ قهرمانان فوتبال افغانستان صعود کنند. همچنان این تیم قبلا قهرمان لیگ برتر فوتبال پنجشیر شده بود. اتحاد لوگر هم با قهرمانی در زون جنوب شرق موفق شد که به این رقابت‌ها راه پیدا کنند. هر دو تیم از بازیکنان خوب برخوردار هستند. حالا یک ضربه خطا به نظر گرفته شده به سود بازیکنان پیروزی پنجشیر. خطا خیلی نزدیک به دروازه است. بازیکنی که گل اول تیم پیروزی پنجشیر به ثمر رسانده بود، زبی‌الله، بازم پشت توپ قرار داره و فرصت خوبی داره تا گل دوم خودش و تیمش به ثمر برسونه. فاصله توپ تا دروازه بسیار نزدیک است و دیده شود که بازیکنان پیروزی پنجشیر از این فرصت خوب چگونه استفاده خواهند کرد. خب یار شماره 8 پشت توپ قرار میگیره، توپش شوت میکنه و توپی که به تیرک برخورد کرد. خیلی زیبا شوت کردی بازیکن. بازم فرصت برای بازیکنان پیروزی پنجشیر و یک گل زیبا توسط ضربه سر به ثمر میرسد. بسیار یک گل زیبا را به ثمر رساند بازیکن تیم پیروزی پنجشیر و تیمش 2-0 پیش انداخت. پاسکاری زیبا و یک گل زیباتر به ثمر رسید. گل هم توسط علی به ثمر رسید. علی با شماره 29، بازیکن زیرک، جنگنده و خوش تکنیک است. علی. پیروزی پنجشیر 2، اتحاد لوگر 0 و آغاز مجدد بازی. خطای بازیکن پیروزی پنجشیر گرفته میشه. بازیکنی که به داور اعتراض میکنه که چرا خطای او را گرفته. بازیکنان اتحاد لوگر آغازگر بازی هستند. بازی را آغاز میکنن و توپی که در اختیار زبیر وجودی قرار میگیره.
یار شماره 99 لوگر در میانه های میدان توپ در اختیار داره، پاس میکنه با کاپیتان این تیم. کاپیتان این تیم پاسش نمیرسه به یار هم تیمیش، دوباره توپ از دست میتن بازیکنان اتحاد لوگر. یار شماره 6 با دروازه‌بان کار میکنه، دروازه‌بان توپ را بلند شوت میکنه، بازم توپ در اختیار بازیکنان اتحاد لوگر. یار شماره 3 این تیم و پاسی که قطع میشه توسط بازیکنان پیروزی پنجشیر. حرکت زیبا از بازیکن پیروزی پنجشیر و پاسو که در موقعیت آفساید و یار هم تیمیش میرسه. توپ در اختیار بازیکنان اتحاد لوگر است، در سمت راست پاسکاری میکنن و پاسکاری بازیکنان که توسط بازیکنان پیروزی پنجشیر قطع میشه. بازم توپ در اختیار بازیکنان اتحاد لوگر قرار میگیره، یار شماره 6 این تیم و توپی که به اوت میره. زبیر وجودی کوتاه کار میکنه با کاپیتان اتحاد پیروزی پنجشیر. و آفسایدی که به سود بازیکنان پیروزی پنجشیر گرفته میشه. زبیر وجودی آغازگر بازی است و اینجا هم اوت به سود بازیکنان اتحاد لوگر و یک تعویض صورت میگیره برای بازیکنان اتحاد لوگر. بازیکن شماره 9 وارد میدان میشه و بازیکن شماره 8 از میدان خارج میشه. محمد معروف خارج شد و جای خودش به اجمل داد. دیده شود که با این تعویض بازیکنان اتحاد لوگر میتونن گل به ثمر برسانن و یکی از گل‌های خورده را جبران کنن یا خیر. پاسکاری بازیکنان اتحاد لوگر و پاسکاری که تکمیل نمیشه و تو به سود بازیکنان پیروزی پنجشیر به اوت میره. اوت پرتاب میکنه، یار شماره 14 با یار شماره 12 کار میکنه و ضربه سری بازیکن که در اختیار بازیکنان اتحاد لوگر قرار میگیره. بازیکنان اتحاد لوگر در سمت چپ فرصت گلزنی دارند و توپی که دفع میشه توسط بازیکنان پیروزی پنجشیر. بازیکنان اتحاد لوگر بازم فرصت و آفساید بازیکنان اتحاد لوگر توسط نصیر بختیار گرفته میشه. کاپیتان اتحاد لوگر بازیکن دریبل میده، پاسو میرسه به یار هم تیمیش. حالا یار شماره 5 اتحاد لوگر و یک لحظه توپش قطع میشه و دوباره در اختیار بازیکنان اتحاد لوگر قرار میگیره. یک اشتباه از یار شماره 99 اتحاد لوگر، فرصت برای بازیکنان پیروزی پنجشیر. یار شماره 10 و آفساید بازیکن گرفته میشه.
بازیکنان اتحاد لوگر آغازگر بازی هستند. در سمت راست یار شماره 5 با کاپیتانشان کار میکنه و توپی که بازیکن از دست میده و فرصت ایجاد میشه برای بازیکنان پیروزی پنجشیر. یک پاس بلند و پاسی که قطع میشه توسط بازیکنان اتحاد لوگر. بازم فرصت و شوتی که به دستیان نادر قرار میگیره. بازیکنان اتحاد لوگر یار شماره 5 این تیم یک پاس تکنیکی و زیبا توسط بازیکن شماره 5 اتحاد لوگر. بازم بازیکنان اتحاد لوگر توپ در اختیار دارند. پاسکاری بازیکنان از سمت راست و توپی که به کورنر میره به سود بازیکنان اتحاد لوگر. فرصت خوب است برای بازیکنان اتحاد لوگر تا یکی از گل ها را جبران کنند. کاپیتان این تیم ضربه کورنر را شوت میکنه و توپی که دفع میشه توسط بازیکنان پیروزی پنجشیر. بازم در سمت راست بازیکن اتحاد لوگر توپ به دست میاره و آفساید بازیکن. کاپیتان اتحاد لوگر در موقعیت آفساید توپ را در اختیار گرفت و آفساید از اون گرفتش. بازیکنان پیروزی پنجشیر کوتاه کار میکنن با دروازه‌بانشان. دروازه‌بان توپ شوت کرد و شوتش نرسید و بازیکنان اتحاد لوگر توپ گرفتن. یک لحظه بازم فرصت برای بازیکنان پیروزی پنجشیر. فرصت گل سوم از سر دو بازیکن میگذره یار شماره 12 و شوتی بازیکن که دفع میشه توسط نادر عطایی. شوت زیبای بازیکن اتحاد پیروزی پنجشیر نگذاشت که به گل تبدیل شود. بازم در سمت راست بازیکنان پیروزی پنجشیر فرصت گلزنی. فرصت بازم به یار شماره 12 و توپی که دفع میشه توسط مدافع شماره 5 اتحاد لوگر. شماره 6 البته. بازم بازیکنان اتحاد لوگر یک فرصت داره یار شماره 10 اتحاد لوگر و توپی که دفع میکنند بازیکنان پیروزی پنجشیر. ضربه دروازه به سود بازیکنان اتحاد لوگر و نادر عطایی آغازگر بازی. خطای بازیکن اتحاد لوگر یا آفساید بازیکن اتحاد لوگر گرفته شد توسط کمکدار بازی. زبیر وجودی آغازگر بازی است. بازی را بلند آغاز میکنه زبیر وجودی در میانه های میدان. یار شماره 10 پیروزی پنجشیر و توپی که بازیکن از دست میده و یک فرصت برای بازیکنان اتحاد لوگر ایجاد میشه و فرصتی که بازم بازیکنان پیروزی پنجشیر دفع میکنن. بازیکنان پیروزی پنجشیر فرصت دارن و
توپی که از دست میره. حالا فرصت برای بازیکنان اتحاد لوگر، فرصت گلزنی، فرصت داره یار شماره 9، فرصت و گل. بله گل به ثمر رسید. اولین گل بازیکنان اتحاد لوگر، پاسکاری زیبای بازیکنان و گلی که به ثمر رسید. به نظر میرسه روح الله زننده گل بود با شماره 7. یکی از گل‌های خورده را بالاخره جبران کردن و نتیجه 2-1 میشه. بازیکن شماره 10 اتحاد لوگر ذکرالله گل را به نام خودش ثبت کرد. حالا نتیجه 2-1 ادامه پیدا میکنه. پاسکاری بازیکنان اتحاد لوگر بالاخره نتیجه داد و موفق شدند تا یکی از گل‌های خورده را جبران کنند. دقیقه 32 بازی است و نتیجه هم 2-1 به سود بازیکنان پیروزی پنجشیر. بازم فرصت برای بازیکنان اتحاد لوگر، فرصت گل دوم و توپی که در اختیار زبیر وجودی قرار گرفت. تعویض دوم اتحاد لوگر هم در راه است. یار شماره 14 با میدان خواهد آمد. دیده شود که چه بازیکنی جای خودش با این بازیکن عوض میکنه. بازم بازیکنان پیروزی پنجشیر فرصت دارن. یک پاس زیبا، فرصت گل سوم، فرصت و توپی که با زیبایی توسط نادر عطایی دفع شد و خطای بازیکنان پیروزی پنجشیر هم گرفته شد. حالا تعویض صورت بگیره برای تیم اتحاد لوگر. شیر احمد با شماره 14 داخل میدان میشه و ادریس با شماره 13 از میدان خارج میشه. نادر عطایی آغازگر بازی توپ بلند میفرسته به میانه های میدان. بازیکنان اتحاد لوگر توپ در اختیار دارن. یک پاس در سمت چپ، توپی که به اوت داره به سود بازیکنان اتحاد لوگر. یار شماره 14 این تیم اوت را پرتاب میکنه و توپی که یک لحظه دفع شد توسط بازیکنان پیروزی پنجشیر و حالا بازم بازیکنان پیروزی پنجشیر توپ در اختیار میگیرند و خطای گرفته میشه از سوی اشرف بابکرخیل و کارت زرد در بازیکن خاطی توسط اشرف بابکرخیل تقدیم میشه. بازیکنان پیروزی پنجشیر توپ را در اختیار دارند. اوتی که به سود این بازیکن‌ها گرفته شد. بازم بازیکن‌های پیروزی پنجشیر در خط دفاعی توپ را در اختیار دارند. کار میکنه با یار شماره 12 سر یک بازیکن میگذره و پاس یار شماره 12 که نمیرسه به تیمیش. بازم فرصت برای بازیکن‌های اتحاد پیروزی پنجشیر و در سمت چپ بازیکن‌های پیروزی پنجشیر و توپی که به اوت فرستاده میشه توسط سلیمان با شماره 5 از تیم اتحاد لوگر.
خلاصکاری بازیکنان پیروزی پنجشیر و خطا گرفته شد روی بازیکن پیروزی پنجشیر، بازیکنی که گل دوم پیروزی پنجشیر به ثمر رسانده بود. خطا روی بازیکن صورت میگیره و حالا یار شماره 29 مامور شوت ضربه خطا است و دیده شود که از این فرصت بازیکنان پیروزی پنجشیر چگونه استفاده میکنند. شوت خودش هم میزنه بازیکن و توپی که از کنار دروازه به بیرون میره. بازم فرصت گلزنی برای بازیکنان اتحاد لوگر. فرصت دارن بازیکنان اتحاد لوگر تا که مسابقه را مساوی کنن و فرصتی که دفع میشه و حالا هم آفساید بازیکنان اتحاد لوگر گرفته میشه. خطای بازیکن اتحاد لوگر گرفته میشه بالای بازیکن پیروزی پنجشیر. خطا بالای بازیکن شماره 5 پیروزی پنجشیر گرفته شد. حالا مدافع پیروزی پنجشیر ضربه خطا را آغاز میکنه، بلند توپ شوت میکنه پشت خط محوطه جریمه. یار شماره 10 پنجشیر توپ را در اختیار داره و توپی که دفع میشه توسط بازیکنان اتحاد لوگر. بازم بازیکنان اتحاد لوگر فرصت دارند در سمت چپ، فرصت دارند بازیکنان اتحاد لوگر و زبیر وجودی توپ را در اختیار میگیره. بازیکنان اتحاد لوگر فرصت برای بازیکنان یار شماره 5 از صد چند بازیکن پیروزی پنجشیر عبور میکنه. بازم فرصت برای بازیکنان اتحاد لوگر و ضربه ای که بازم با اوت میره. اوت بسود بازیکنان پیروزی پنجشیر. یار شماره 8 آغازگر بازی، توپ در میانه های میدان در اختیار بازیکنان پیروزی پنجشیر. و توپی که مدافعان اتحاد لوگر دفع میکنه. یار شماره 99 اتحاد لوگر توپ را در اختیار داره، پاس میکنه به یار شماره 3. یار شماره 3 پاس میکنه به بازیکن هم تیمیش و خطای بازیکن پیروزی پنجشیر گرفته میشه. بازیکن شماره 29 علی خطا کرد و خطای بازیکن گرفته شد. بازیکنان اتحاد لوگر آغازگر بازی هستند.
فرصت دارن و بازم خطای بازیکن‌های اتحاد لوگر روی بازیکن‌های پیروزی پنجشیر گرفته شد. بازیکن‌های پیروزی پنجشیر در سمت راست فرصت دارن. این بازیکن‌ها فرصت گلزنی و توپی که در اختیار دروازه‌بان قرار میگیره. فرصت بازم برای بازیکن‌های پیروزی پنجشیر در سمت راست فرصت دارن و دفع میکنه توپ را مدافعین اتحاد لوگر. توپ در اختیار یار شماره 14 این تیم قرار میگیره و توپی که یار شماره 10 پیروزی پنجشیر به آوت میفرسته. آوت به سود بازیکنان اتحاد لوگر. آوت پرتاب میکنه. بازم توپ در اختیار بازیکنان اتحاد لوگر. در این سمت هم آوت به سود بازیکنان پیروزی پنجشیر گرفته میشه. خطای بازیکن پیروزی پنجشیر روی بازیکن شماره 3 اتحاد لوگر. بازیکنان اتحاد لوگر آغازگر بازی هستند. یار شماره 3 بلند آغاز میکنه شماره جریمه و توپی که زبیر وجودی در اختیار خود قرار میده. لحظات آخر نیمه نخست مسابقه است و نتیجه هم 2-1 به سود پیروزی پنجشیر. یک دقیقه وقت اضافی از سوی داور چهارم بلند شد. فرصت گلزنی برای بازیکنان پیروزی پنجشیر. یار شماره 12 و فرصت خوبی که این بازیکن از دست داد.
استاد آمد پورا شده میگه. استاد آمد میگه پورا شده. میگه وقت پورا شده. پنجره پنجره
خب نیمه دوم مسابقه ویسل زده شد توسط داور مسابقه و دیده شود که تا پایان 90 دقیقه چی نتیجه رقم خواهد بود. فرصت برای بازیکن‌های پیروزی پنجشیر در آغاز نیمه دوم و فرصتی که از دست رفت برای بازیکن‌ها. اوت به سود بازیکنان اتحاد لوگر گرفته میشه. اوت پرتاب میکنن بازیکنان اتحاد لوگر. کاپیتان تیم توپ در اختیار داره، پاس میکنه به یار هم تیمیش و پاسی که نمیرسه و بازم اوت برای بازیکنان اتحاد لوگر. کاپیتان اتحاد لوگر مأمور پرتاب اوت است. اوت بلند پرتاب میکنه و توپش دفع میشه توسط بازیکنان پیروزی پنجشیر. در سمت چپ بازیکنان اتحاد لوگر، یار شماره 14 این تیم و هند ای بازیکن گرفته میشه. اوت به سود بازیکنان پیروزی پنجشیر گرفته میشه. یار شماره 16 این تیم اوت پرتاب میکنه، کوتاه کار میکنه با یار شماره 4 و اوت که بازم به سود بازیکنای اتحاد گرفته میشه. بازیکنای اتحاد روگر شوت و شوتی که با اوت میره. زبیر وجودی آغازگر بازی است. بازی را آغاز میکنه زبیر وجودی با شوت بلند در میانه های میدان. حالا در سمت راست بازیکنای پیروزی پنجشیر فرصت دارن. بازیکنای پیروزی پنجشیر فرصت برای یار شماره 19، فرصت گلزنی و فرصتی که دفع میکنن بازیکنان اتحاد لوگر. یکی از بازیکنان پیروزی پنجشیر احساس درد میکنه و بر روی زمین افتاده و حالا از جایش بلند میشه این بازیکن. خطای بازیکن شماره 5 پیروزی پنجشیر گرفته میشه. حالا در سمت راست بازیکنان اتحاد لوگر توپ در اختیار دارن و یک لحظه توپ از دست دادن، دوباره توپ به دست میارن. فرصت برای بازیکنان و بازم خطای بازیکنان اتحاد لوگر گرفته شد. بازیکنان پیروزی پنجشیر سری بازی را آغاز میکنن. پاس بلند برای یار شماره 5 پیروزی پنجشیر و توپی که دفع میشه. شینکاک بازیکن از پایش خطا خورد. در سمت راست بازیکنان پیروزی پنجشیر یار شماره 10 کار میکنه با یار شماره 8 و پاس او بازیکن که توسط بازیکنان اتحاد لوگر دفع میشه.
بازم بازیکن‌های پیروزی پنجشیر توپ را در اختیار دارند. در سمت راست یار شماره 5 و توپی که بازیکن از دست میته و اوت میره به سود بازیکنان اتحاد لوگر. نادر عطایی آغازگر بازی از کنار دروازه و خطای بازیکن پیروزی پنجشیر روی بازیکن اتحاد لوگر گرفته میشه. توپ در اختیار بازیکن‌های پیروزی پنجشیر. یک زده حمله برای بازیکن‌های پیروزی پنجشیر. فرصت داره یار شماره 12 شوت میزنه و شوتی که چندان خوب نبود و در اختیار نادر قرار گرفت. حالا هم اوت به سود بازیکنان پیروزی پنجشیر گرفته شد. یار شماره 10 پیروزی پنجشیر توپ را در اختیار داره و یار شماره 12 و بازیکن توپ را یک لحظه از دست داد. دوباره فرصت دارن بازیکن‌های پیروزی پنجشیر. بازم بازیکن شماره 12 پاسکاری بازیکن، فرصت به یار شماره 10 فرصت و شوتی که در اختیار نادر دروازه‌بان اتحاد لوگر قرار گرفت. بازم فرصت برای بازیکنان اتحاد لوگر در سمت چپ ایجاد میشه. یار شماره 14 این تیم فرصت داره و توپی که بازیکن و راحتی از دست داد. بازیکنان پیروزی پنجشیر توپ را در اختیار دارند. باز به سمت راست فرصت به یار شماره 10 پیروزی پنجشیر و دفع میکنند بازیکنان اتحاد لوگر و حالا هم اوت به سود بازیکنان اتحاد لوگر. یک تعویض دیگه هم برای بازیکنان پیروزی پنجشیر در راه است. دیده شود که چه کسی وارد میدان خواهد شد و چه کسی خارج از میدان خواهد شد. بازیکنان اتحاد لوگر پاس میکنه در سمت چپ، پاسش به جای نمیرسه و بازیکنان پیروزی پنجشیر توپ را دفع میکنن. بازم فرصت در سمت راست برای بازیکنان پیروزی پنجشیر. فرصت به یار شماره 10 فرصت گل سوم و دفع زیبای نادر و حالا یک گل زیبا به ثمر میرسانه یار شماره 12 پیروزی پنجشیر در ریباند. در گل زیبا یار شماره 12 به ثمر رساند و نتیجه این که 3-0 میشه، 3-1 میشه به سود بازیکنان پیروزی پنجشیر. علی رحمان گل به ثمر رساند و تیم خودش 3-1 پیش انداخت از حریف. اوت به سود بازیکنان پیروزی پنجشیر. بازم بازیکنان پیروزی پنجشیر در سمت راست توپ را در اختیار دارند. یار شماره 29 فرصت داره، سر یک بازیکن بگذاره. حالا فرصت گلزنی، هنوز هم فرصت دارن بازیکنان پیروزی پنجشیر و حالا خطای بازیکنان گرفته میشه.
بازیکنان اتحاد لوگر توپ را در اختیار دارند. حالا توپ را از دست میتن و توپ در اختیار بازیکنان پیروزی پنجشیر قرار میگیره. یار شماره 10 این تیم سمت چپ پاس میکنه. بازم فرصت برای بازیکنان پیروزی پنجشیر و شوت بازیکن شماره 12 و زننده گل دوم گل سوم پیروزی پنجشیر که از کنار دروازه به اوت میره. نادر عطایی آغازگر بازی است. نادر عطایی بازی را آغاز میکنه بلند و میانه های میدان. حالا جنگندگی بازیکنان دو تیم و توپی که دوباره در اختیار نادر عطایی قرار میگیره. پاسکاری بازیکنان اتحاد لوگر، پاسکاری که به جای نمیرسه و توپ میره برن بازیکنان پیروزی پنجشیر. بازم فرصت گلزنی برای بازیکنان پیروزی پنجشیر و بازیکن شماره 9 پیروزی پنجشیر که توپ رو بسیار راحتی از دست میتن. شوتایی که رد بدر میشه توسط بازیکنان و بالاخره در اختیار زبیر وجودی قرار میگیره. بازم بازیکنان پیروزی پنجشیر فرصت دارن. پاس یار شماره 22 و توپی که یار هم تیمیش از دست میتن. بازم فرصت برای بازیکنان اتحاد لوگر و بازیکنی که توپ با دست دفع میکنه و خطای هندی بازیکن گرفته شد. اوت بساده بازیکنان پیروزی پنجشیر. اوت پرتاب میکنن. فرصت دارن روی موقع جریمه اتحاد لوگر و توپی که به اوت میره و نادر عطایی از دروازه آغازگر بازی. حالا بازم اوت بساده بازیکنان اتحاد لوگر. یار شماره 10 این تیم توپ در اختیار داره. بازم اوت بساده بازیکنان اتحاد لوگر. اوت پرتار میکنن سمت راست. فرصت دارن بازیکنان اتحاد لوگر و خطا روی بازیکن پیروزی پنجشیر گرفته میشه. تعویض دیگه برای پیروزی پنجشیر در راه است. و بازم خطا روی بازیکن اتحاد لوگر و حالا تعویض صورت میگیره برای بازیکنان پیروزی پنجشیر. یار شماره 5 خارج میشه و جای خودش به یار شماره 9 میتن. پیمان از زمین بازی خارج شد و جای خودش به فضل داد. بازیکنان اتحاد لوگر آغازگر بازی. بازم توپ در اختیار بازیکنان اتحاد لوگر. یار شماره 99 در سمت راست کار میکنه با یار هم تیمیش. بازم فرصت برای بازیکنان اتحاد لوگر. هنوزم توپ در اختیار بازیکنان اتحاد لوگر است و حالا توپی که از دست میتن بازیکنان اتحاد لوگر. خط دفاعی
توپ را دفع میکنند بازیکنان پیروزی پنجشیر. حالا اوت به سود بازیکنان اتحاد لوگر. یار شماره 3 این تیم و توپی که بازیکنان اتحاد لوگر از دست میتن. بازم فرصت برای بازیکنان پیروزی پنجشیر در سمت چپ و توپی که اوت گرفته میشه به سود بازیکنان اتحاد لوگر. بازم پرتاب دوباره اوت به سود بازیکنان اتحاد لوگر و یا به نظر خطا گرفته شده بالای بازیکن اتحاد لوگر. بله، ضربه خطا را بازیکنان اتحاد لوگر آغاز خواهند کرد. توپ بلند پاس میکنه روی محوطه جریمه پیروزی پنجشیر. فرصت دارند بازیکنان اتحاد لوگر. فرصت و شوتی که به راحتی در دستان زبیر وجودی میرسه. توپ در اختیار بازیکنان اتحاد لوگر است. توپ از دست میتن بازیکنان. حالا بازیکنان پیروزی پنجشیر، فرصت خوب برای بازیکنان پیروزی پنجشیر ایجاد شده. فرصت دارن، فرصت گل چهارم و حالا بازیکنان اتحاد لوگر این فرصت هم بگیره از بازیکنان پیروزی پنجشیر. در سمت چپ بازیکنان پیروزی پنجشیر پاس میکنه و سمت راست و پاسش به جای نمیرسه و بازیکنان اتحاد لوگر توپ را دفع میکنن. حالا بازیکنان اتحاد لوگر و اوت به سود بازیکنان اتحاد لوگر. یار شماره 4 اتحاد لوگر اوت را پرتاب میکنه با یار شماره 10 و بازیکنی که توپ از دست میته. خطای بازیکنان اتحاد پیروزی پنجشیر گرفته میشه و زبیر وجودی دروازه‌بان اتحاد لوگر. زبیر وجودی دروازه‌بان پیروزی پنجشیر آغازگر بازی است. فرصت گلزنی دارن بازم بازیکنان پیروزی پنجشیر و امروز توپ دفع کردن بازیکنان اتحاد لوگر. خود بازیکنان اتحاد لوگر توپ را در اختیار دارن. یار شماره 7 این تیم توپ از دست میده بازیکن. بازم فرصت برای بازیکنان پیروزی پنجشیر و خطا روی بازیکن اتحاد لوگر گرفته شد. بازی رو سریع آغاز میکنن بازیکنان اتحاد لوگر در میانه های میدان. یار شماره 99 فرصت داره، پاس بلند بازیکنان تیمی. بازم فرصت برای بازیکنان اتحاد لوگر و حالا خطای بازیکنان اتحاد لوگر گرفته میشه. اوت به سود بازیکنان اتحاد لوگر گرفته شد. اوت پرتاب میکنه یار شماره 4 و اوتی که بازیکن
اشتباه پرتاب میکنه و تکرار اوت به سود بازیکنان اتحاد لوگر. فرصت دارن بازیکنان پیروزی پنجشیر و آفساید بازیکن شماره 9 پیروزی پنجشیر گرفته شد. بازیکن در موقعیت آفساید به توپ رسید و کمک داورم آفساید بازیکن گرفت. بازیکنان پیروزی پنجشیر یک لحظه توپ از دست میتن. حالا توپ در اختیار بازیکنان اتحاد لوگر. فرصت برای بازیکنان و بازیکنان توپ از دست میته و حالا اوت به سود بازیکنان اتحاد لوگر. کارنر گرفته بشه به سود بازیکنان اتحاد لوگر. دیده شود که از این کارنر چگونه استفاده میکنن. آیا میتونن که گل دومشان و ثمر برسانن و نتیجه را به یک گل برسانن. فرصت برای بازیکنان اتحاد لوگر و توپی که بلند به اوت میره. زبیر وجودی یک اشتباه کرد. توپ در اختیار بازیکنان اتحاد لوگر قرار گرفت و حالا بازیکنان اتحاد لوگر هم توپ را از دست دادن و دوباره فرصت برای بازیکنان پیروزی پنجشیر یار شماره 99 تیم که به راحتی توپ را از دست میده. بازیکنان اتحاد لوگر در سمت چپ پاس بلند بازیکن اتحاد لوگر و توپی که دفع میشه از سوی بازیکنان پیروزی پنجشیر. توپ دفع کردن و دوباره توپ اختیار بازیکنان پیروزی پنجشیر قرار گرفت و حالا خطا گرفته میشه به سود بازیکنان پیروزی پنجشیر. توپ به داور برخورد کرد و نظر به قوانین داوری توپ دوباره بر اختیار بازیکنان اتحاد لوگر قرار گرفت. حالا فرصت داره بازیکن پیروزی پنجشیر و توپی که دفع میکنه مدافع اتحاد لوگر. خطای روی بازیکن اتحاد لوگر گرفته شد. روی بازیکن شماره 5 این تیم خطا کردن بازیکنان پیروزی پنجشیر. مشکل بازیکن جدی نیست و از جایش بلند میشه و با بازی بر میگرده. در
دقیقه 70 مسابقه است و نتیجه هم 3-1 به سود بازیکنان پیروزی پنجشیر. بازیکنان اتحاد لوگر بازی را آغاز میکنند. پشت محوطه جریمه و بازیکنان پیروزی پنجشیر لحظه دفع میکنند توپ. آوت به سود بازیکنان اتحاد لوگر. فرصت گلزنی و زبیر وجودی که توپ را میگیره. زبیر احساس ناراحتی داره و به زمین افتاده. مسابقات فردا هم تیم لیسی ذکور ولایت هلمند ساعت 10 قبل از ظهر با جوانان وفای ولایت ننگرهار سفارایی خواهد کرد و در مسابقه دوم هم که جذابترین مسابقه لیگ خواهد بود تیم اردوی کابل با مسافه اتک انرژی هرات خواهد رفت. مسابقه هم ساعت 2 برگزار خواهد شد. بازیکنان پیروزی پنجشیر فرصت شوت و توپی و آوت میره. بازم فرصت برای بازیکنان پیروزی پنجشیر. یار شماره 10 این تیم توپ را از دست میده. حالا توپ در اختیار بازیکنان اتحاد لوگر. در سمت راست کاپیتان این تیم و یار شماره 99 کار میکنه. بازم در سمت راست بازم کاپیتان این تیم فرصت دارن تا گل دومشان را به ثمر برسانند و فرصتی که از بالای دروازه به بیرون میره. یک تعویض هم برای تیم اتحاد لوگر در راه است. یار شماره 17 وارد زمین خواهد شد. دیده شود که به جای چی بازی کنه. بله، بازیکن شماره 4 جای خودش به بازیکن شماره 17 میده.
بازم فرصت برای بازیکنان اتحاد لوگر و توپی که به اوت فرستاده میشه توسط بازیکنان پیروزی پنجشیر. حالا فرصت برای بازیکنان اتحاد لوگر و فرصتی که دفع میکنن بازیکنان پیروزی پنجشیر. اوت به سود بازیکنان اتحاد لوگر. که گرفته نمیشه و اوت به سود بازیکنان پیروزی پنجشیر گرفته شد. در شماره 10 این تیم توپ بلند شوت میکنه. توپ در اختیار بازیکنان اتحاد لوگر و حالا هم اوت سری فاول سری آغاز میکنن. فرصت گلزنی برای بازیکنان اتحاد لوگر فرصت دارن و فرصتی که سود نمیبرن. بازم توپ به اختیار بازیکنان اتحاد لوگر در سمت چپ، در سمت راست و اوت به سود بازیکنان اتحاد لوگر. یار شماره 17 اتحاد لوگر از سمت راست اوت را پرتاب میکنه. دیده شود که چیکار خواهند کرد و توپی که دفع شد توسط مدافعین پیروزی پنجشیر. بازم اوت به سود بازیکنان پیروزی پنجشیر. یار شماره 10 این تیم اوت را پرتاب خواهد کرد. اوت را پرتاب میکنه. حالا هم تیمیش توپ را از دست میده و توپ در اختیار بازیکنان اتحاد لوگر قرار میگیره. بازم بازیکنان اتحاد لوگر فرصت برای بازیکنان، فرصتی که از دست میتن. خطای بازیکن اتحاد روی بازیکن پیروزی پنجشیر و کارت زرد که بازیکن دریافت میکنه. یار شماره 9 اتحاد لوگر به دلیل خطا کارت زرد دریافت کرد. فرصت گلزنی و شوت زیبای در شماره 29 اتحاد پیروزی پنجشیر که با فاصله نزدیک به اوت رفت. بازم فرصت برای بازیکنان اتحاد لوگر و توپی که به اوت میره. زبیر وجودی آغازگر بازی از درون دروازه با یار هم تیمیش کار میکنه در خط دفاعی و هنوزم بازیکنان پیروزی پنجشیر توپ را در اختیار دارن. در میانه میدان یار شماره 12 پاسی بازیکن و توپی که سرانجام نادر عطایی در اختیار میگیره. حالا مجددا آغاز میکنن در سمت چپ. بازم بازیکنان اتحاد لوگر
توپ را از دست میتن. حالا در سمت چپ بازیکنان پیروزی پنجشیر، بازیکنان هم با اشتباه توپ را از دست میتن. توپ در اختیار بازیکنان اتحاد لوگر در سمت راست. فرصت و اوت به سود بازیکنان اتحاد لوگر. بازیکنان اتحاد لوگر فرصت دارن و توپی که دفع میشه توسط بازیکنان پیروزی پنجشیر و اوت گرفته میشه به بازیکنان پیروزی پنجشیر. پاسکاری بازیکنان اتحاد لوگر. پشت محوطه جریمه بازم فرصت برای بازیکنان اتحاد لوگر و کارنر گرفته شد به سود بازیکنان اتحاد لوگر. ببینیم از این کارنر چگونه استفاده خواهند کرد. و بله گل، یک ضربه زیبای سر. گل دومشان را بازیکنان اتحاد لوگر به ثمر رساندند. از ضربه کارنر فرصت خوبی بردن و بازیکنان اتحاد لوگر از ضربه کارنر سود بردن و گل دومشان را به ثمر رساندند. بازم فرصت برای بازیکنان پیروزی پنجشیر. فرصت دارن بازیکنان پیروزی پنجشیر و توپی که از دست میدن بازیکنان پیروزی پنجشیر. بازی جذابتر و جذابتر شده و نتیجه هم 3-2 به سود بازیکنان پیروزی پنجشیر در جریان است. بازیکنان اتحاد لوگر فرصت گل سوم و فرصتی که زبیر وجودی به اختیار میگیره. خطای بازیکنان اتحاد لوگر گرفته میشه. بازم اشتباه از بازیکنان پیروزی پنجشیر. فرصت بازم برای بازیکنان اتحاد لوگر. فرصت گل سوم و بازیکنی که موفق و گلزنی نمیشه. بازیکن لحظات قبل گل دوم تیمش را توسط ضربه سر به ثمر رساند. حالا هم فرصت خوبی داشت تا گل سوم به ثمر برسانه که موفق نشد. بازم فرصت برای بازیکنان پیروزی پنجشیر و نادر که به اختیار میگیره. اشتباه از بازیکنان اتحاد لوگر و فرصت ایجاد میشه برای بازیکن پیروزی پنجشیر و خطای بازیکن پیروزی پنجشیر روی مدافع اتحاد لوگر گرفته شد. مدیر عطایی سری بازی را آغاز میکنه. اشتباهی بازیکن، یک فرصت ایجاد میشه برای بازیکنان پیروزی پنجشیر. فرصت گل چهارم، فرصتی که بازیکن اتحاد لوگر توپ به کارنر میفرسته. دیده شود از این فرصت کارنر بازیکنان پیروزی پنجشیر چگونه استفاده خواهند کرد. پرتاب کارنر و دفع میشه توسط بازیکنان اتحاد لوگر.
بازم یک زننده برای بازیکنان اتحاد لوگر و آوت گرفته میشه وسط بازیکنان اتحاد لوگر. بازم فرصت برای بازیکنان اتحاد لوگر، فرصت گل تساوی و فرصتی که دفع میکنن بازیکنان پیروزی پنجشیر. در سمت چپ بازیکنان پیروزی پنجشیر و گرفته نادر قرار میگیره. اینجا هم آوت گرفته میشه به سود بازیکنان پیروزی پنجشیر. سریعت آغاز میکنن شیر بستانه و بازم آوت برای بازیکنان پیروزی پنجشیر. چهار دقیقه تا پایان وقت‌های قانونی مسابقه و نتیجه هم 3-2 به سود بازیکنان پیروزی پنجشیر. فرصت گل چهارم و بله گل چهارم بازیکنان پیروزی پنجشیر هم به ثمر رسید. گل دوم خودش به ثمر رسید یا شماره 2 پیروزی پنجشیر و نتیجه را 4-2 به سود تیمش ساخت. زبیلا احمدی گل دوم خودش و گل چهارم تیمش را روی پاس زیبای یارم تیمیش موفق شد که به ثمر برسانه. حالا کار بازیکنان اتحاد لوگر سخت میشه و دیده شود که در 3 دقیقه باقی مانده وقت‌های قانونی البته چه کار خواهند کرد. نتیجه 4-2 به سود بازیکنان پیروزی پنجشیر ادامه می‌یابد. بازیکنان اتحاد لوگر توپ را در اختیار دارند. یار شماره 6 پاس میکنه با یار شماره 9 و بازیکنی که توپ از دست میده. بازیکنان پیروزی پنجشیر توپ را در اختیار میگیرند. بازم پاسی که قطع میشه توسط بازیکنان اتحاد لوگر. کاپیتان اتحاد لوگر سمت چپ پاس میکنه و توپی که در اختیار دروازه‌بان پیروزی پنجشیر قرار میگیره. فرصت بازم برای بازیکنان پیروزی پنجشیر. نمیگذاره که به آوت بره و فرصت گل انجام که تو به آوت میره به سود بازیکنان اتحاد لوگر. زبی یک لحظه فرصت داشت که هتریک کنه در این مسابقه که این اتفاق نیفتاد. حالا بازم بازیکنان اتحاد لوگر یک لحظه فرصت داشتن و زبیر جودی توپ را دفع کرد و حالا آوت دروازه و سود بازیکنان پیروزی پنجشیر گرفته شد. در اختیار بازیکنان پیروزی پنجشیر است. خود زبی پاس میکنه و سمت چپ با یاری هم تیمیش
بازم فرصت و خطای هند یار شماره 12 پیروزی پنجشیر گرفته میشه. حالا وقتای قانونی بازی تا ثانیه های دیگر به پایان میرسه و بله 4 دقیقه وقت اضافه برای نیمه دوم در نظر گرفته شده. و نتیجه هم 4-2 به سود بازیکنان پیروزی پنجشیر است. بازیکنان اتحاد لوگر توپ را در اختیار دارند. در سمت چپ یار شماره 5 اتحاد لوگر پاسکاری بازیکنان، بازم فرصت برای بازیکنان اتحاد لوگر و دفع میکنن بازیکنان پیروزی پنجشیر. سمت راست بازیکنان پیروزی پنجشیر اثر یک بازیکن بزرگ میکنه یار شماره 29 و راحتی توپ از دست میده بازیکن شماره 29 پیروزی پنجشیر. لذا اشتباه میکنن بازیکنان اتحاد لوگر و توپ در اختیار بازیکنان پیروزی پنجشیر بازم قرار میگیره. فرصت برای هتریک زبی است و بله بازیکن هتریک خودش کامل میکنه و گل پنجم تیمش را به ثمر میرسانه. پیروزی پنجشیر 5 اتحاد لوگر 2 و هتریک زبی مهاجم شماره 10 پیروزی پنجشیر. یک تعویض صورت میگیره برای تیم پیروزی پنجشیر. یار شماره 7 وارد میدان میشه و جای یار شماره 19 کار تمام از برای بازیکنان اتحاد لوگر و جبران 3 گل دیگر خیلی سخت است در 2 دقیقه پایانی مسابقه. به سود بازیکنان اتحاد لوگر تا پرتاب خود کرد یار شماره 17 تا پرتاب میکنه روی محوطه جریمه پیروزی پنجشیر و توپی که دفع میشه. بازم فرصت برای بازیکنان پیروزی پنجشیر یار شماره 29 بازیکن خوش تکنیک دریبل زن و بازیکنی که تجربه بازی در تیم های لیگ برتری فوتبال افغانستان را هم دارد. یکی از بازیکنان پیروزی پنجشیر و زمین افتاده و احساس مظلومیت میکنه. دکتر مسابقات وضعیتی از او را چک میکنه. مشکلی بازیکن جدی نیست و میتونه که به بازی برگرده. نتیجه 5-2 است به سود بازیکنان پیروزی پنجشیر. و حالا هم بی‌سلا پایان با برتری 5-2 تیم پیروزی پنجشیر. Ondan abuş.